अस्सलाम वालेकुम दोस्ता उमेदवारों की जोर और सेहतमंद और सलामत बाशी 9 फरवरी 2024 است و ساعت مسا 11 بجه روز ما موجود هستیم در الیکشن دفتر هزاره دموکراتیک پارتی واقع پل سفید و تمام قومک است آماده در زنجی و دوستا کس بده وقت کدو رئی است همون خودون جم خبر هستن که این دفعه ادرس موریده شده بوده که دوستایی که بله شناخت شی جای شی مستقل پته لیکای است او جای کسی نا ووت کاست کدامه تنه دیگه ازو خاطر زیاتری ووتا کس سون طرف علمدار رو رفته و همزو که است قوما تمام شی زیاتری شی آماده اینجی تاکي برای ووت کاست کدو سون طرف علمدار رو بوره و اینجی هزاره دموکراتیک پارتی نمایندایشی موجود است که گاڑی وغیرہ بندوبست کنند تا قوما برای ووت کاست کدو سون طرف علمدار رو دمزو پولینگ استیشن ها که اونا ووت کاست کدامه تنه دیگه ما امید مونه که انشالله برنده شده باید یک بهترین آدم از مابین علاقه تا که بلده مردم بلده جامعه کار کرده بتونه و امید مونم که قوما هم ووتای خورا کس صحیح جا استعمال کنه و بهترین کس را انتخاب کنه تا که نمایندگی از ما و شما را در احسن طریقه در بهترین طریقه نمایندگی از ما و شما را بتونه باشین و سلام وقتون خوش خدا حافظ. خب دوستان میتونید که میگردین پیش الیکشن کمیشن دفتر هستیم و دوستا قوما تو تعداد زیاد اینجا موجود است که برای ووت کاست کدو اون طرف علمدار رود بوره دیگه قوما ضبط گاڑیای خورا بندوبست کرده رئی است و در تعداد زیاد مادرای از ما و شما خواهرای از ما و شما در اینجا مایه تا که بوره ووت کاست کنه دیگه انشالله شاو ساعتای 7 بجه 8 بجه انشالله ریزلت اناونس میشه دیگه انشالله قد از مو باشین و وایس آف هزاره نیوز را یوتیوب را هم سابسکرایب کنین و مو را بله فیسبوک هم فالو کنین تاکه مو بهترین برنامه را کس برای شما جور کرده بتونیم و شما هم مو را بیننده باشین از بله چینل وایس آف هزاره نیوز یوتیوب و فیسبوک. السلام علیکم دوستا قد از مو موجود است سر جواد وایس پرنسپل زین الله مدل های سکول. سلام علیکم سر. خیرات بخیر اینجا شما جوره. امروز حالات ووتینگ چطور است و چطور معلوم میشه در نظر شما؟ ولا در نظر ووتینگ ماشاءالله خوب است تمام رئی است پای ووت دیگه مو موږ بدنی ایچ डी پی ان شاء الله پلیش باری است بسیار خوب. میگم دیگه مثال میزنم که میجورټیز اتھارټی بسیار خوب. باید مردم باندې ریکوست مونږ دیگه هر کس کی پلیش باری باید کوټ کو همو طرف خاص کنه البته ایچ डी پی کا برای خوب کار کړه دیگه باید که میره ووت بیده دیگه ما خو امیر اگرای میگم خو عمرم دیگه ووت خراب نکنه اگر مثلا کوشش کنین که امو جای ووت بینه که کامیابی باشه دیگه کامیابی ایچ डी پی ان شاء الله دیگه بدورم باید. خب سر یک سوال دیگه برای ووت کاست کدو این دفعه بله شناخت کارت مستقل پته که لیکای است داون دمزو آدرس کستا ووت کاست شده میتونه بعضی از قوما کستا می آدرس شناخت کارت یا مستقل پتهش مچ لیکای است از بعضی قوما کسا کراچی لیکای است و از بعضی کسا از قوما کسا دلمدار رود لیکای است بلده از قوما باید چی کار کنه دمزو علاقه که میشه باید اونش ترانسفر کنه یا نه امیتر کی است باید امیتر باشه نه مثلا این میتونه که مثلا کدوم نماینده ولا گپ دی نماینده نه او بد او ترانسفر موشه مثلا خاص کر کراچی باشه مچ باشه تو میتونی البته که دمنین خودی کوټه سیټي ده باشه مثلا اینا از ما خود ما از ما مستقل بتایا ٹھیک ہے از ما علمدار اور ما ورته دوی می نفسي لكن ازين شي باشه بس باید تو ارجع بود امون کنی اگر سیټي برو است بدو ترانسفر میشه. اور یک مشکل دیگه این هم است که از بعضی قوما دوستا اینا که تازه شناخت کارای خطوخ کرده ایج مابینی ووتر لیست ایج نماده نمایشه این در نظر شما چی کار خواهد کرد؟ خاص میتونه بوره مثلا بنده ووتر لیست نماده شناخت کارت شست شاید که اوریجینال شناخت کارت باشه اگر او اسپایر هم باشه پروانه شکل خودی شاخد مونیو تم گوش کنی میتونم امیر گفتم بعدم اوریجینال شناخت کارت چه باشه مور نشان ده او خاص میتونه. بسیار خوب جور باشم سلامت باش. یک جان تشکر. اور دوستان اشکاش بسیار زیاد است در پیش دفتر الیکشن ایچ डी پی و از اینجا دوستان رئی است از اون طرف علمدار رود برای ووت کاست کدو دوستان که از پولینگ استیشن گورنمنت گرلز های سکول است ما بین هزاره تاون که قوما در اینجا آماده برای ووت کاست کدو
شما خودتون میگردین که در تعداد زیاد قوم اینجا ساده است تاکه برای ووت کاست کنه और मैं मेरे शुमार मुगम कि तमाम शुम कोशिश करें बाइन बराए वोट कास्ट का दो वोट को ज़ाया न करें तमाम शुम लाजमी बाइन देखा जुआना माशाल्लाह हमारा बेहतरीन खूब ऐसी विराट जानजोर बखैर जिंदा बاشن شما خوبین بخیرین دوستان روی در روی شما میگردین پیپلز پارتی چیزش است کمشی और روی در روی هزاره دموکراتیک پارتی هم کمشی زده است کاغای خوبه جانجور بخیر تیاری هم مکمل بخیر دیگه بسیار خوب بسیار خوب और द कैंप हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी कम ब्रांच ज़्यादातर है खातिर कौम जमहूर मसला मसाइल खुरसान मुने मौजूद है पेशी गर्ल्स हाई स्कूल हज़ारा टाउन व कदज़मो बाशिन दोस्ताई की सब्सक्राइब नकदा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि मो दिगा बरनामा खुराम का सबलदेश मो यश्ता बेतनी و روی در روی کمپی MWM است و امیدوار از مابین MWM آقای عباس است و این جناب آقای آصف حسینی است شما می‌گردین السلام علیکم دوستان امیدوارم جور صحتمند و سلامت باشین ما موجود هستیم در پیش کمپ هزاره دموکراتیک پارتی و قد از ما موجود است سر غلام عباس سلام علیکم سر علیکم السلام خوب هستین سر جان شما جور بخیرین شکر زنده باشین سر جی برای اول خودون شما پرسان کنم ووت کاست کردین نکردین الحمدلله ووت کاست بسیار خوب خب بعضی قوما کست ووتایشی از علاقه برو است مثال در ماچ است بعضی در کراچی هم است بعضی در علمدار رود است بلده زنا شما چیز گفتنی دارین برای زنا باندې چې لوگوں کی برای تصدیق کردن چی از طرف سرکار بار بار وقت داده شد که تصدیق کی تو علاقه کی رهایش دارین همین جو ووتایش مستنیا اگر خانه بتشی اگر زنا بدل شدن دو جگه اونا کی است ما گفتم میتونم باید اونا خودون چی بیداری مکد هوشیاری مکد از وقت پیش چک مکد تاکه از بعد این سردریار روی نمونه اور از علاقه ووت چی برو کنم خب سر دویم در نظر شما قوما این دفعه چطور فیصله خواهد کنه آیا اگو امید است که اگو ام پی از مو باید انشالله امید صورتی است که مو باید از خانه خبر شد امروز تو نکنی که چی رنگای چطور چی کار چونه نشنا از خانه خبر شین هر کدوم مورد دین مطلب اور کو کاست کین زای شدو نه لیندا خانه کو نشین از خانه خبر بسیار خوب سر دیگر اگر اگو پیغام برای قوما داشته باشین چون که شما خودتون شما دفتر نور ولفر سوسایتی را رن مونین به حیثیت چیرمن اگر برای قوما اگر اگو پیغام داشته باشین از طرف به حیثیت چیرمن نور ولفر سوسایتی مو در خدمت هر وقت همیشه آتیم هر زمان می است که متعهد بشین متفق بشین اور خصنی امروزی تا روز است که شما آینده 5 سال سرنوشت آینده 5 سال کو زور کرنی است بس برای از رو بیشترم گفتم مالی دوباره تکرارن مگم از خانه خبر شین برای ووت دین اور موکار نداره که ایثار میدی موسار میدی چه هر یک کی ووت دین باین بورشین ووت کو بیدین در خانه خو نشین دزی انتظار نشین نگه بس آینده 5 سال اگر یک باری خدا نخواسته امیم روز از دست مبور شد بس آینده 5 سال بس مو گدای داری مطلوب صادقا بس باید همون چیز را فیصله کنه خود قوم اور بورشون از خانه خو ووت کاست بسیار خوب جور باشین دوستا ناگفتنم وایس آف هزاره نیوز سابسکرایب کنین تا که شما مختلف برنامه از مورد دیده بتونین و همچنان شما میتونین وایس آف هزاره نیوز فیسبوک رام فالو کنین تا که مختلف برنامه از مورد شما لایف بیننده باشین دیگه انشالله میتر که خود سر عباس چیرمن نور ولفر سایتی هم برایشون توضیح دادک که از خانه خوب شده باین ووتای خوب کاش کنین در خانه خوب نشین
هر کسی که ووت میدین بین ووتای خود را کاست کنین تاکه درک معلوم شنه بخیر دیگه وقتم خوش انشالله خداحافظ شما دوستا در روڈ کرانی هسته و اینجا کمپ زده است از مختلف پارتی ها کمپ HDP است هزاره دموکراتیک پارتی دوستا ما موجود هستیم در کمپ هزاره دموکراتیک پارتی روڈ کرانی خودم چون میگن روی در روی خوارا مادرای از ما اینجا ماده تاکه معلوم کنه پولینگ استیشن از ناد کجا است تا که برای ووت کاست کدو بوره دوستای روड شوکت اسٹاپ است اور دو انجام کیمپ وغیرہ زده است تا قوما بایا پولینگ استیشن خود معلوم کنه اور دویمنا کیمپ از پیپلز پارتی است در اینجا شما میگرنین شما میگرنین از هزاره دموکراتیک پارتی و زمجبلم است Major bakayım dördüncü ara. Burada kitap oluyor dördüncü ara. Dördüncü ara işte. Bu dedi. Hayrat bakayım. Güzel mis. Gum. هزاره دموکراتیک پارتی روی در شما میگردن دوستان یا وقت برز خانه اخبار بخیر برز